با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب در این برنامه میخوام برای شما در رابطه با یک آسیب دیگه حرف بزنم که خیلی از مردم متاسفانه ازش رنج میبرن و یک نکته‌ای که در مسائل پزشکی حائز اهمیته. میگن تا آدم وقتی بیماری نداشته باشه و آسیبی نداشته باشه قدر سلامتیشو نمیدونه. متاسفانه به همین خاطر پیشگیری خیلی حائز اهمیته و بایستی همیشه یک سری تمرین ها رو به طور مداوم انجام بدیم که تقویت بشه بدن ما و بتونیم از خیلی از آسیب ها پیشگیری بکنیم. مخصوصا این روزها که تکنولوژی پیشرفت کرده یه جورایی باعث آسیب های بیشتری میشه، چرا که تکرار یک سری حرکت ها بیشتر میشه و همچنین فشارهای زیادی به خاطر یک سری تکنولوژی به یک قسمت‌های از بدن وارد میشه. به عنوان مثال میشه به کامپیوتر اشاره کرد یا ده‌ها کارخونه و شرکت‌های مختلف که با آوردن تکنولوژی جدید متاسفانه آسیب‌های بیشتری به کارمندها و نیروهاشون وارد میکنن. خب آسیبی که امروز میخوام برای شما حرف بزنم اسمش هست تریگر فینگر یا انگشت ماشه‌ای. احتمالاً این اصطلاح رو شنیدید. تقریبا میتونم بگم شاید در اکثر خانواده ها یک نفر باشه که همچین مشکلی داشته باشه. انگشت ماشه‌ای در واقع به این معناست که این انگشت وسط یا این یکی معمولاً این سه تا یا انگشت شست یک آسیبی به تاندونش وارد میشه و یهو وقتی اینو خم میکنید این قفل میشه اینجا و یه حالت پاپ صدا میده و وقتی هم که راست میکنی باز دچار یه قفل میشه. دلیل اینم معمولاً اووریوز یا فشارهای بیش از حد به انگشتان دسته. البته یک سری از بیماری‌های زمینه‌ای مثل آرتروز دست و یا همچنین دیابت، مرض قند یا یه سری بیماری‌های دیگه میتونن به این کمک بکنن و معمولاً اووریوز یا فشار بیش از حد به این تاندون کف دست که از معمولاً اینجا میان و میرن به دست، آسیب فشار زیادی وارد میشه و باعث آسیب میشه. خب همینجوری که در این تصویر داره میبینید، ببینید این تاندون ساختار و استراکچر خیلی جالبی داره. این تاندون از داخل یک لوله‌ای تقریبا رد میشه که مایچه‌هاش هم از این بالای دست میان و میرن به این انگشتا که با خم کردن این تاندون منقبض میشه و با صاف کردن منبسط میشه و چون این تاندون از داخل یک تیوب مانندی رد میشه و هر قسمت از این قسمت های دست رو که نگاه بکنیم تاندون ازش رد میشه، یک در واقع لیگامنت هایی از این ور تاندون اومدن به این ور که بهش شیت میگن. این تاندون از اینجا میره و هر چند سانتی یک دونه از این در واقع حالت پل از این ور به این ور میاد و داخل اون تیوبه هست. بعد دلیلی هم که اینجوریه چون تاندون با اون کاوری که داره و یک مقدار مایع داخل اون هست باعث میشه به طور راحتی بتونه حرکت بکنه، منقبض و منبسط بشه. در واقع یک تیوب و یک لوله رو در نظر بگیرین که یک میله از داخلش رد شده، به این مدل هست. بعد بعضی وقتا که التهاب پیدا میکنه بر اثر فشارهای زیاد یا گفتن یه سری بیماری‌های جانبی، یکی از این پل‌هایی که از این ور به این ور وصل میشه دچار یه حالت گره مانندی ایجاد میکنه و وقتی اینو خم و راست میکنی این گرهه پلی میگم به این قسمتی که اینجوریه از داخل اون قرقره در واقع رد نمیشه. اون گرهه با فشار بایستی رد بشه. بعد همین که به اونجا رسید که گره داره یهو گیر میکنه و با یه فشار از اونجا رد میشه ولی باعث درد میشه و
گیر میکنه و حالت پرش پیدا میکنه. اینی که یه آسیب تقریبا ناخوشایندی هست، چون توی دستم هست، مرتب استفاده میشه، روزی میتونه 10 بار این گیر بکنه. در واقع هر وقت انگشت خم راست بکنی احتمال اینکه این قفل بشه و پرش داشته باشه هستش. اینه که در این قسمت ها که اون پولیا هستن میتونه درد شدید داشته باشه، معمولا در کف این انگشته، بعد از این مفصل دست و انگشت، بعد در انگشت شست هم میتونه اینجاها باشه که اینجاها رو دست بزنید اون درد رو حس میکنید. تاندون انگشت شست هم از اینجا میاد، دقیقاً مال انگشت دیگه هم از اینجا میاد، از اینجا میاد، از اینجا میاد و میان به اینجا وصل میشن. خب از نشونه های این انگشت ماشی همونجوری اشاره کردم، یکی درد، خشکی و استیفنس، مثلا در صبحها درد بالایی داره و با حرکت دردش ایجاد میشه. دردش خیلی زیاد نیست مثل یه سری از دردهای دیگه، ولی اونقدر هست که ناخوشایند باشه و از همه بیشتر یه جوری اعصاب مردم خورد میکنه این انگشت ماشی، چون هر وقت ناخودآگاه میخوای بری یه چیزی ورداری، دست رو دراز میکنی یک چیزی خم راست بکنی، یهو این قفل میشه و یا میپره باز میشه. اینه که خیلی وقت مردم با دست باز میکنن، میتونه اذیت بکنه خیلی. پس همونجوری که گفتم خشکی، درد، استیفنس و یک حالت گره مانندی هم اینجاها میتونی با دستون پیدا بکنی که خیلی دردآوره و بعضی وقتا هم اونقدر زیاد میشه دردش که اون گرهه از داخل اون قرقه نمیتونه رد بشه و ایجاد در واقع عدم خم شدن، راست شدن انگشت بهش دست میده. شما نمیتونین انگشتون کامل خم و راست بکنید که خودش مشکل زیادی ایجاد میکنه. یک نکته دیگه هم که حائز اهمیته، بعضی وقتا هم یک حالت ورم و تورم پیدا میکنه، چون التهاب پیدا کرده بافت میتونه ورم هم داشته باشه. از راههایی که میتونیم اینو درمان بکنیم، میتونیم به یک سری از نکات توجه بکنیم که کمک زیادی بهش میکنه. یکی استراحت معمولا به دست باعث میشه که این التهاب کمتر بشه یا تشدید نشه. پس چند هفته‌ای یا در کل زمانی که این در حال بهبودی هست باید هرچی کمتر به دستتون فشار بیارید. یک اسپلینت هایی هست که میبندن پلاستیکی ماننده به انگشت که نمیذارن انگشت خم بشه و یک مقدار کمک میکنه، چون مشکل تریگر پوینت با خم کردن انگشت تشدید میشه و وقتی بریس میبندی، اسپلین میبندی، این نمیذاره انگشت خم بشه یا موقع خواب اینا هم کمک میکنه، موقع کار با کامپیوتر برفرض یا کار در کارخونه و اینجور شرایط هم خیلی کمک میکنه. پس یکی استراحته، یکی بعدی مدیکیشن نون استروید آنتی اینفلاماتوری کمک میکنه و اسپلینت رو اشاره کردم. یکی بعدی جراحیه، ولی جراحی در دو حالت انجام میشه. یکی اینکه خیلی شدید باشه دیگه اصلا خم راست نشه تاندون و معمولا هم جراحیش موفقیت آمیزه. همکاران پزشک اونجا رو که گره ایجاد شده باز میکنن و ترمیم پیدا میکنه و بخی میکنن میره. و یکی دیگه روش های فیزیوتراپی کنسرواتیو هست که خیلی کمک میکنه و تقریبا در 60-70% مواقع به خوبی جواب میده و اون هم مراحل خاص خودشو داره که اول با یکم ماساژ اینا انجام میدین و بعدش هم با یه سری تمرین های خیلی خوب که در اینجا برای شما نشون میدیم میتونید اینا را به خوبی مدیریت بکنید. در اینجا میریم تمرینات تریگر فینگر رو یا انگشت ماشی رو برای شما نشون میدم. امیدوارم که اینا رو با دقت انجام بدین و هیچ عجله نکنین. این دوره رکاوری انگشت ماشی چندین هفته تا 1-2 ماه زمان میتونه ببره و اگه احیانا خوب نشد اون موقع میتونین برین جراحی بکنید.
خب برای درمان این تریگر فینگر اول دستتون رو اینجا میگیریم. حالا ما فرض میکنیم که این انگشت وسطی انگشت آسیب دیده است، این تاندونی که اینجا میاد. دقیقاً اینجا رو که با دستتون پالپیت بکنید متوجه میشید که اینجا همون جایی که سفت شده. پس اینجا رو شروع میکنیم با دستتون اینجوری ماساژ میدیم. ببینید این تاندون اینجوری میره، شما روی تاندون حرکت میکنید از بیرون به داخل و یه مقدارم چرخشی. حالا مونیکا نشون بده خودت، قشنگ چرخشی، یکم فشارش هم نه زیاد باشه نه کم باشه، در اندازه‌ای که یک مقدار دردم در اون 2-3 جلسه اول حس میکنی ولی اصلا نگران نباشی. و یکی بعدی هم اوور فریکشن، اینا که میری به چپ و به راست، معمولا همون نقطه‌ای که آسیب دیده رو میتونید فریکشن انجام بدین، ولی اگه یکم قسمت‌های بیشتری هم انجام دادین هیچ ضرری نداره. تمام بافتا آرامش خاصی پیدا میکنن و باعث خونرسانی میشه و خیلی خوبه. خب پس اینو هفته 2-3 دفعه میتونید به مدت 5-6 دقیقه انجام بدین که نتایج خیلی خوبی خواهید گرفت. خب بعدش میایم یه سری تمرین‌های مخصوص دیگه رو انجام میدیم که اولیشو شروع میکنید. این ببینید این تمرین ها رو دوستان هم تحقیقات ثابت کرده و هم تجربه که چون به خاطر خم کردن مشکل پیش اومده ما نبایستی روی خم کردن فوکوس بکنیم. به همون خاطر یک سری خم کننده های هم انجام میدیم ولی با یه تکنیک خاصی که میایین این دستمونی که اینو بده، اینو اینجا میگیرید و فقط این قسمت بالا را خم و راست میکنید. آفرین. با دستت حالا اینو بگیر مونیکا، اینجوری بگیر و رو به اینور، رو به اینور که دوربین ببینه. آفرین. فقط اون مفصل بالایی را خم و راست میکنید. این باعث میشه که اون تاندون گلاید بشه بدون اینکه به جایی که آسیب دیده برسیم و اینو 2 تا 10 تا میتونید انجام بدین. یک بارم در عصر میتونید، یک بار در صبح، یک بارم در عصر میتونید انجام بدین. یکی بعدی رو مرسی. اینجای دستتون رو میگیرید و از این قسمت خم و راست میکنید. در این حالت انجام میدیم. پس اینجوریه. از این ورم نشون بده که ببینن. آفرین. این قسمت بالا ببینید اینجا صاف میمونه، اینجا صاف میمونه. آفرین. میریم بالا، میایم پایین. 2 تا 10 تا انجام میدین در صبح و در شب. خب اینم عالیه. یکی بعدی. تانکیو. این انگشت رو اینجا رو میگیرید، از اینجا خم میکنید و یک انگشت دیگه میره پشت این ناکل اینجا و به این ور فشار میدین. نه، این انگشت میره پشت اینجا و اینو به این ور فشار میدید. نگه میدارید یه 20 ثانیه 30 ثانیه و تکرار میکنید. حالا از این ورم دستو به چرخون نشون بده مونیکا. پس ببینید اینو این انگشت دیگه رو صافه، اینو اینجوری. پس ببینید از این انگشت خم میکنید، دست دیگه انگشت دیگه میره پشت این ناکل اینجا، این اینجا فیکس میکنه و این به عقب فشار میده اینجوری که کشش خیلی خوبه اینجا هست میکنی. درسته؟ پس ببینید این انگشت میره پشت اینجا، فیکسیشن اینا خیلی مهمه. به همون خاطر من میخوام خوب یاد بگیرید. اینو اینجا فیکس میکنید، اینم اینجا و اینو به عقب هول میدین، هول میدین، هول میدین تا جایی که جا داره میرین و این کشش اینجا ایجاد میکنه. خیلی تمرین خوبیه. باعث عجله نکنید، تکنیکشو خوب یاد بگیرید. ببینید با 2 تا انگشت فقط خیلی راحت میتونید اینو انجام بدید. خب یه سری تمرین های دیگه هست که روی آیزومتریک ترینینگ انجام میدیم و ببینید وقتی اگه اینو اینجوری انجام میدیم کانسنتریک کانترکشنه که خوب نیست. اون بال و اون انبر رو نباید برای این تریگر پوینت انجام بدین. میایم به یه سری تمرین آیزومتریک که برفرض گفتم که آیزومتریک تمرینی که طول مایچه تغییر نمیکنه ولی مایچه کنترکت میشه. برفرض چجوری؟ من این انگشت رو اینجوری میگیرم و فشار میدم. الان این بافتای اینجا کنترکت شدن
ولی بدون خم شدن و حرکت یا تغییر طول بافت. به همین خاطر تمام این تاندون تقویت میشه بدون تغییر طول. این خیلی نکته خوبه و مومنتوم فورس زیاد میکنه تو بافت. برفرض اینو اینجوری میگیرید، تحقیقات هم اشاره کردم ثابت کرده که تمرین آیزومتریک برای این تریگر فینگر خیلی خوبن. چرا؟ چون تاندون حرکت نمیکنه ولی تقویت میشه. اون مدلی که خم و راست میکنیم با توپ و با گیره و اینا رو اصلا انجام نمیدیم، یا حتی مشت کردن صاف و ساده، چون مرتب اون رو خم میکنیم اینجا گیر میکنه و های ارتیشن و التهاب میبریم بالا. ولی آیزومتریک یعنی که این بافت ثابت میمونه، در مقابلش مقاومت میدیم بهش. طول بافت تغییر نمیکنه ولی بافت تقویت میشه. یکی بارها گفتم کانسنتریک یعنی کوتاه شدن و تقویت بافت، یکی ایسنتریک یا اکسنتریک وقتی که یواش میریم پایین در مقابل مقاومت، و یکم بدون که بافت تغییر طولش پیدا بکنه مقاومت میدیم بهش، نگه میدارین 20 ثانیه 30 ثانیه. حالا چون در اینجا هم این بافت طولش تغییر نمیکنه، برفرض اینو اینجوری مقاومت میدیم بهش، نگه میداریم، باعث میشه تمام این طول بافت آیزومتریک تغییر بکنه. آیزومتریک هم همونجوری که میدونیم بارها گفتم مومنتوم فورس به بافت میده. نیروی مومنتوم فورس که بحث خیلی طولانی در فیزیک مکانیک داریم که خیلی از اهمیت برای بدن ما اینه که این تمرینم اینجوری انجام میدیم. یکی خیلی ساده اش، منتها اینو تحقیقات میگن باید این انگشت در حدود 45 درجه باشه. این تقریبا اگه این صاف باشه این 45 درجه است. یا اگه میتونید برفرض من خودم ببینید میتونم اینو اینجوری نگه دارم و بهش نیرو وارد بکنم 20 ثانیه 30 ثانیه بدون اینکه مشکلی در اون زاویه به وجود بیاد. یا یک تکنیک های خاصی میتونیم به کار ببریم. برفرض یک همچین چیزی، یک دستمالی چیزی میذارین پشت انگشتتون که تقریبا زاویه 45 درجه رو فیکس میکنیم، بعد انگشت دیگر رو میذاریم بالاش و مقاومت میدیم بهش. از این برم نشون بده که ببینن. پس در این حالتی که زاویه 45 درجه داره الان ما مقاومت بهش میدیم. منتها اینو میتونید یک دستمالی بذارید، یک چیزی بذارید که در این حالت فشار بده مونیکا. آفرین، عالی عالی. ببینید الان خیلی نیروی خوبی به این بافت تاندون وارد کردیم بدون اینکه حرکت داده باشیم. میدونیم که اون اشاره کردم در اول، اون تاندون وقتی حرکت میکنه به اون جای آسیب دیده که میرسه گیر میکنه و باعث قفل شدن میشه. خب از اون طرف یک سری تمرین های انجام میدیم برای تقویت بافت های پشت دست. خب میدونیم که سری ماهیچه فلکسور از جلو میان به اینجا و اکستنسور هم از اینجا، و بازم در علم فیزیوتراپی ما خیلی وقتا ماهیچه برعکس اون رو تقویت میکنیم که کمک میکنه فشار کمتری به این وارد بشه. خب حالا یک کش اینجوری میذارین دور انگشتانتون و این حرکت رو باز میکنید، میبندید. عالی. 2 تا 10 تا میتونید انجام بدین. بعد 2-3 هفته اگه این کش دیدین خیلی نازکه میتونید 2 تا کش بذارید یا 4 تا تکرارش رو بیشتر بکنید. به همین راحتی میشه اینتنسیتی رو زیاد کرد. پس ببینید اینو میکنید دور دستتون و انگشتا باز میشن، بسته میشن. یه تمرین خیلی خوبیه و میتونید تمام این بافتا رو تقویت کنید اینجوری. اگه خواستین میتونید به این نحو باز انگشتون رو بذارید یکی یکی تقویت بکنید که اینا این ماهیچه اینترنسیک و اینا رو هم تقویت میکنن. مزایای خیلی خوبی داره. خب یکی بعدی باز یه سری کشش ها انجام میدیم که بافت رو ریلکس بکنیم. مونیکا این انگشت رو اینجوری میگیری و از این ور دستتو بگیر. آفرین. حالا میکشی تا عقب بیشتر بیشتر بیشتر. آفرین. نگه میداری یه 15 ثانیه و 3 دفعه 4 دفعه تکرار میکنی، ریلکس میکنی و تکرار می. اینجوری نیست که ما یک دفعه نگه داریم تا 30 ثانیه همزمان بریم جلو. بایستی وقتی کششی انجام میدیم 2-3 دفعه
هی قطع کنیم ریلکس بشه بافت و دوباره کش بیاریم. یا اگه برفرض تام بود اینو میگیرید اینجوری و در این جهت کش میاریم. اینم نشون بده. انگشت یکم بالاتر بگیرید که ببینن. آفرین. میکشید. گفتیم تاندونی که تو انگشت شست گیر میکنه اینجاست که این قسمت رو کش میاریم. در کنارش یک تکنیک دیگه هم این انگشت اینجوری میگیرید و کل انگشت رو میکشید. این برای این مفصلی که خب وقتی اون گیر میکنه یا خلاص میشه این قضروف این مفصل یکم آسیب میبینه. به همین خاطر اینو میگیرید میکشین. یه نوع دیسترکشنه. پس ببینید ریلکس پلیز. اینجای انگشت رو میگیرید و اینجوری میکشید. این مفصل ما میخوایم دیسترکت بکنیم. این اینجا فیکس میشه. اینم اینجا. ببینید چقدر میره. ببینید و نگه میداریم. خودتون نشون بده مونیکا. آفرین. دستا صاف در الاینمنت صاف و میکشید. شونه رو ندیم بالا. بعدن خیلی صاف شونه ریلکس باشه و اینو اینجوری میکشید. نگه میدارید. باز میرید عقب کش میارید و در آخرش هم باز خواستین یه 3-4 دقیقه اون فریکشن ها رو انجام میدین که کمک خیلی زیادی میکنه. خب در موقع انجام تمرین ها عجله نکنین. صبور باشید. بذارید بدن ریکاوریش رو انجام بده و بدون تردید نتیجه خواهید گرفت. اگر اونقدر وخیم باشه که با این مدیریت ریکاوری که الان توضیح دادم خوب نشه، اون موقع بعد 5-6 هفته یا 2 ماه میتونید برین جراحی کنید. پس ببینید دوستان، برای جراحی هیچ وقت دیر نیست. عجله نکنید. تمرین ها رو با زیاد انجام دادن تمرین هم نیست. بارها براتون گفتم که در فیزیوتراپی فرقی که تمرین های ما انجام میدیم با مثلا خیلی از مربیان ورزشی هم تمرین انجام میدن یا رشته‌های دیگه هم انجام میدن، فرق تمرین های فیزیوتراپی دقیقاً در همین نکته است که چقدر نیرو در چه شرایطی در چه فازی و به چه اندازه و به چه متد مدلی به بافت وارد بکنیم. این آیزومتریک باشه، کانسنتریک باشه، اکسنتریک باشه، تمام اینا نتایج خیلی متفاوتی برای شما خواهد داشت. اینه دقیقاً قابلیت و موفقیت یک فیزیوتراپیست هم در همینه که کلینیکال ریزنینگ در واقع باید کلینیکال ریزنینگ رو بلد باشه که کجا چقدر نیرو به بافت آسیب دیده وارد کنیم. برای بافت سالم شما هر چقدر خاصی میتونید تمرین انجام بدید تا خسته میشین، که اونم صحیح نیست البته، چون ما تا 80% اون مقاومت بافت ببریم عالیه، چون بیشتر از اون ریسک آسیب بالا میشه. ولی بافت آسیب دیده زیاد نیرو بهش بدین بدتر میشه آسیبش، و اگه کمتر نیرو وارد کنین خوب نمیشه. پس یک کاملا بر مبنای علم بایومکانیکه که لازمه تجربه و علم فیزیوتراپیستی که بتونه اینو خوب انجام بده. خب در اینجا به پایان برنامه میرسیم. امیدوارم که این برنامه برای شما مورد استفاده قرار بگیره. لطفاً برنامه رو شیر بکنید با دوستان آشنایتون. برای شما اینو برای دختر عموتون میفرستین. ایشون یکی رو میشناسه که ماهاست از این تریگر پوینت رنج میبره. پس لطفاً در شیر کردن این لینک ها یکم همراهی بکنید تا مردم استفاده بیشتری بکنن. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار. Thank you مونیکا خانم.